به نام خدا و سلام و خسته نباشین مسئولین گرامی و دوستای عزیز. وقت شما بخیر. شگوفه حسنی هستم در دومین جلسه ما در مضمون راوتینگ سویچینگ 1 و موضوع درس ما است سابنتینگ. البته جلسات سابنتینگ را قبلا هم ادامه دادیم و در جلسات قبلی با استفاده از سابنتینگ ما 3 کلاس A, B و C را در روش FLSM سابنت کردیم. شما انشالله که مثال های دیگه را با ادامه از اون مثال کار کرده باشین و در این جلسه ما روی VLSM بحث میکنیم که با استفاده از VLSM یک مثال در هر کلاس ما کار میکنیم. در جلسه فعلی ما در کلاس A یک مثال را کار میکنیم. در VLSM گفته بودیم که بین FLSM و VLSM بعض تفاوت ها است. در VLSM گفتیم که نظر به تعداد بیت های هاست ما جدا میسازیم، نه در تعداد بیت های شبکه. و گفتیم که در VLSM وقتی که یک شبکه یک آدرس میخوایم سابنت کنیم به نتورک هایی که سایزهای مختلف دارن تقسیم میشن، اما در FLSM به سایزهای مساوی بودن. ضایعات IP آدرس در VLSM کمتر است نسبت به FLSM. خب در FLSM بر ما یک آدرس میداد، سایدرش میداد، میفته اینقدر سایدر نتورکش است، اینا شما رو تقسیمات کنین. نه برای VLSM که بر ما یک آدرس را میده و بر ما نتورکش با سایزهای مختلف میگه که در 3 نتورک که یک نتورک ما اینقدر هاست داشته باشه، دیگهش اینقدر و دیگهش اینقدر. به این شکل بر ما آدرس داده میشه. باز ما میریم اون آدرس به تعداد اون هاست های هر نتورک تقسیم میکنیم. خب چطور کار میکنیم؟ میریم اول یک آدرس میگیریم از کلاس A. آدرس ما 20.000 20.000 که سایدر از این است 8، به این معنی که 8 بیتش مربوط نتورک است و این را گفته به 3 شبکه تقسیم کن. به چند شبکه؟ به 3 شبکه که هر شبکه ما چند هاست داره. یک شبکه ما داره 30 هاست، دیگه شبکه ما داره 20 هاست، دیگه شبکه ما داره چند است؟ 2 هاست. 30 20 و 2. ما چی کار میکنیم؟ از بین شبکه‌ای که بر ما داده شده بزرگترین شبکهش انتخاب میکنیم، یعنی همونی که بیشترین هاست داره. شروع کار ما از اون میشه، باز به ای و میریم میبینیم که چقدر بیت از بخش هاست گرفتنی هستیم، متبقی رو بخش نتورک میتیم. بیت هایی رو که ما قرض میکنیم از اینمی عدد 30 کم نشه، زیاد شد خیره، یا 30 شوه یا زیادتر شوه، کم نشه. به همین شکل برای نتورک های دیگه ما. خب در اول میریم کلاس مشخص میکنیم. کلاس ما است A. کلاس ما است مساوی به کلاس A. سابنت ما است که دیفالتش میشه 255 چون یک نتورک دارم 0 0 0. با باینری اگر ناشته کنیم متوجه باشین که ما روی ازی کار میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. یاشون ناشته میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و آخریشون ناشته میکنیم. 2 3 4 5 7 و 8. حالا بر ما چند گفته بود؟ 30. از این طرف میاییم از هاست حساب میکنیم برعکس FLSM. چند بیت برای هاست جدا کنیم که 30 را برای ما بده، متبقی هر چیزی که ما دور چی میکنیم آن میسازیم، مربوط نتورک میسازیم. و فرمول ما است، فرمول ما چند است؟ 2 به نمای H یا N منفی 2 که مساوی میشه با 2 به نمای H منفی 2 به نمای 5 بالا بردن. 2 به نمای 5 منفی 2 که بکنیم قیمت بر ما میتن 30.
2 به نمای 5 منفی 2 شد 30. خب ما هم چند نتورک هاست داریم؟ 30. پس هم قیمت مساوی را به دست آوردیم. یعنی از طرف هاست آل 2 به نمای 5 اینی میشه بیت قرضی. از طرف هاست میم ای بیت ها را قرض میکنیم. 1 2 3 4 5 اینو میمانیم برای هاست. متباقی هر چیزی که ماند، هر قدر که ماند، اینا رو کلش چی میکنیم؟ آن میکنیم. اینا میشن مربوط نتورک. اوکی. این شد مربوط نتورک. حالا اگر ما برم دیفالت سابنت ماسک از این را نوشته کنم چند میشه؟ دیفالت سابنت ماسک از این میشه، این قیمت شد 255 دات. یا کلش آن شد 255 دات. این هم قیمتش همش آن شد 255 دات. از اینجا 3 دیگه باقی مانده که 128 جمع 64 جمع 32 اگر بکنیم میشه 224. متباقی مربوط هاست میشه، او را محاسبه نمیکنیم. این هم سابنت ماسک جدیدی که ما برای نتورکی که 30 هاست داره به دست آوردم. خب این بخشم خلاص میشه دیگه. در اینجا ما کار ندارم، تعداد نتورک پیدا نمیکنم چون بر ما قبلا گفته که 3 نتورک است. میریم برای دیگه ما این دیگه شما یادداشت کنید. ما اینو پاک میکنم. و میرم این دفعه 20 محاسبه میکنم. بخاطر که 20 محاسبه کنم بازم سابنت ماسک دیفالت کلاس A است. سابنت ماسک دیفالت نوشته میکنم 255 دات 0 دات 0 دات 0 1 2 3 4 5 6 7 8 دیگه باری را پاک نمیکنم. 1 2 3 4 5 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 و یکی دیگه مونده و 8. حالا چی میکنیم؟ 2 به نمای h منفی 2 را بالا میبریم. 2 به نمای 5 میشه. اگر به نمای 4 بگیریم از 20 کم میشه 16 میشه. نه گفتیم کم نشه زیاد شد خیره. باز 2 به نمای 5 بالا میبریم. منفی 2 مساوی میشه به 30. بیت قرضی ما چند شد؟ باز بیت قرضی ما شد 5. میریم از طرف هاست 5 بیت خود را جدا میکنیم. 1 2 3 4 5 این میشه هاست. متباقی را آن میکنیم. متباقی را آن کردم. اینایی که آن شد حالا سابنت ماسک جدیدی از زیر هم نوشته میکنیم. سابنت ماسک جدیدش میشه 255. این هم کلش آن شده داد 255. این هم آن شده داد 255 و این پیشتر چند داد؟ اما قیمت را بازم بر ما میده 224. این شد سابنت ماسک جدید برای نتورک 20 ما. فقط یک نتورک دیگه ما محاسبهش مانده. باز میریم NID BID و این شما محاسبه میکنیم. خب این را دیگه پاک میکنم. از این نتورک هم خلاص شد و میریم به آخرین نتورک ما که گفته یک نتورک دیگه ما که دارای 2 هاست است. برای از این گفتم محاسبه کنیم. به خاطر که نتورک 2 هاست محاسبه کنیم بازم چی کار میکنیم؟ ایره با سابنت ماسک دیفالت ما از آدرس ما سابنت ماسک باینریش آشنا میکنیم. 1 2 3 اوکی دن. حالا میریم چند قرض کنیم که بر ما دور بده و یا 2 شوه یا از 2 زیادتر شوه کم نشه. فرمول ما 2 به نمای h منفی 2 اکوال 2 رو به نمای 2 که بالا ببریم
2 برمای 2 4 میشه، منفی 2 مساوی به 2. بیت قرضی ما چند شد؟ بیت قرضی ما شد 2. مستقیم بر ما قیمت 2 را داد. بین از اینجا دو بیت را برای هاست جدا میکنیم. متبقی میشه آن. متبقی چی شد؟ آن شد. حالا میریم ثبت ماسک جدیدی برای نتورک 2 را نوشته میکنیم. 255. این هم کلشان شده 255. اکتید سوم هم همشان است 255 و از اکتید آخری ما فقط 2 بیتش نیست، متبقی آن شده که مجموعاً میشه 252. 52 53 54 55 252. این شد سبنت ماسک جدید برای شبکه 2 ما. سبنت ماسک هر 3 شبکه ما را یافتیم دیگه، با این کار نداریم. بیاییم قسمت را ما پاک کردیم که NID BID و هاست ID برای شبکه C 20 و 2 را محاسبه کنیم. از شبکه C ما شروع میکنیم، میریم به NID، بعدشان باز HID، بعدشان به BID. NID ما میشه 20.0.0.0 در شبکه C 20.0.0.0. هرگاه هاستای ما تمامش مساوی به 0 باشه او چی است؟ NID است. BIDش میشه HID را میمانیم، میریم BID را میگیریم. BIDش میشه 20.0.0.31. محاسبه ما در کدام اکتید بود؟ در اکتید سوم بود. 31 را از کجا کردیم؟ 31 را در شبکه C 32 انکریمنت بیت ما بود نه که پیدا کرده بودیم و 32 به خاطر نمیگیریم که 32 بر شبکه بعدی ما میآید، اما 31 میشه برادکاست آیدی. هاست آیدی ازی چند میشه؟ هاست آیدی ازی میشه 20.0.0.1 از 1 شروع الی 20.0.0.c. سی باز چی است؟ اینمی تفاوت یا انکریمنت بیت ماست. سی در اینجا میگیریم، 31 شده اینجا میگیریم، 32 شده میگیریم برای NID شبکه بعدی که ما در درسای قبلی هم گفتم که 2 آدرس ما میکشن. و حالا اگر بریم از نتورک 20 را پیدا کنیم. نتورک 20 NID HID و BID. از اینجا ادامه میدیم. NID ما میشه 20.0.0.31 است. اینجا چند میشه؟ 32. HID چند میشه؟ HID رو میمانیم میایم به BID سر 32 که 32 دیگه پرتیم میشه 64. 64 رو نمیگیریم، میگیریم 63. 20.0.0.63 و 64 شد چون نمیگیریم که به نتورک دیگه ما میره، اما HID را محاسبه میکنیم 20.0.0 تا به چند رسیده بودیم اونجا؟ تا به C رسیده بودیم، تا به C گرفتیم. 31 ماهی شد، 32 ماهی شد تا به 33. C اینجا رسیده بودیم، 31 ماهی اینجا شد، 32 ماهی اینجا، 33 ماهی اینجا نه 33 الا سر 33 که 32 دیگه بیایم میشه الا 62. 63 ش اینجا میگیریم، 64 ش در دیگه. خب این هم از کلاس 20 ما و اگر از کلاس 2 هم محاسبه کنیم. NID HID BID انکریمنت بیت ازی باز فرق میکنه. انکریمنت بیت کلاس 2 ما چند قرض کرده بودیم؟ در دو به نمای 2 را بالا برده بودیم، 2 بود. انکریمنت بیت ما دایی هم 32 بود، دایی 2 بود. NIDش خو از اینجا انتخاب میشه 20.0.0.63 64.
HIDش میشه 20.0.0.64 65 الا سر 65 که دیگه دوی دیگه پرتیم 65 66 67 نمیگیریم الا 66 67ش باز در برادکاست میه. برادکاستش میشه 20.0.0.67. این هم از نتورک دوی ما. خب در جلسات بعد روی کلاس بی در روش VLSM بحث میکنیم. تا جلسه بعدی خداوند نگهدار.